بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنم انشاءالله برنامه فتوشاپ که به حساب چی گزینه‌های دارد، چی بخش‌های دارد، چی قابلیت‌های دارد، کل از یارم و شما انشاءالله میخوانیم و پروژه محور است. کل آموزش های ما و شما از این روز اولی که امروز باشه ما و شما تمامی همین بخش‌ها را، تمامی همین گزینه‌ها را میخوانیم که به حساب چی بخش‌های داریم، بروشر داریم، بیل داریم، اما اقسام لوحه داریم، کارت ویزیت داریم، موکپ میشه، بخش دوسیه و این چیزا میشه. کل از یار انشاءالله ما و شما روز به روز میکنیم، مطالعه میکنیم. خب در قسمت اول که ما و شما بهتر است که همین گزینه رو یاد بگیریم، همین بخش نیو داکیومنت یا نیو فایل که ما و شما باز میکنیم این قسمت است. در قسمت بخش بالایی که ما و شما اینجا داریم، یکی بخش گزینه ریسنت است که همون تاریخچه فایل های ما و شماست که به حساب از این پیش چی فایل های را ما و شما باز کردیم اینجا. بخش گزینه دومی که ما و شما داریم بخش سیو است که به حساب همین فایل هایی که ما و شما یا انواع و اقسام پرسیتی که ما و شما اینجا ذخیره میکنیم مستقیم در اون قسمت ذخیره میشه. من یارو میگم باز اینجا ما و شما یک پرست هم ذخیره میکنیم. این بخش هایی که داریم پرست های آماده برای بخش فوتو است، بخش عکسی که ما و شما به حساب عکس های خانوادگی یا به حساب عکس های دیگه که ما و شما چاپ میکنیم، انواع و اقسام سایز های استاندارد یارو برای ما و شما اینجا قرار داده برنامه فتوشاپ. که مثلا عکس داریم 6 در 4 اینچ، 7 در 5 اینچ، 10 در 8 اینچ. این گزینه ها رو ما و شما داریم. یا ای که اگر یک قاب عکس مثلا شما میخرید یک سایزی داره که اینجا موجود نیست، میتونیم به صورت دستی ما و شما در این قسمت رو اضافه کنیم. همچنین بخش پرینت داریم، بخش ورقایی که چاپ میشه، مثلا ورق لیتر که اینجا استفاده نمیشه، زیادتر در آمریکا استفاده میشه. ورق لیتر داریم ما و شما اینجا استفاده ای که داریم ورق A4 داریم که اگر سر از این من کلیک کنم بخش همین دیتیلزی که ما و شما داریم اینجا، جزئیاتی که داریم برای ما و شما همون سایز و رزولوشن و کالر مود از رو برای ما و شما اینجا میاره. بر فرض مثال ما و شما اینجا که زیادتر واحد اندازه‌گیری را از سانتی متر استفاده میکنیم، سایز ورق A4 ما و شما 21 در 29.7 اینچ است. این را برای ما و شما در همین قسمت مثل ای که ما و شما همین سایز اگر در این قسمت در قسمت های پرست خود نداشته باشیم ذخیره میکنیم، بخش سیو میره اینجا برای ما و شما او را اعمال کرده و آورده ذخیره کرده. انواع و اقسام سایزها داریم، ورق A4 داریم، ورق 6 داریم. ای که همین عدد از این بالا میره سایزش خودتر میشه، نصف شده میره. ورق A4 که داریم اگر 21 اشاریه 21 در 29.7 است، ورق A6 ما و شما 2.5 در 14.8 سانت است، یعنی نصف ورق A4 ما و شما باشین 4 تقسیم ورق A4 ما و شما. و ای که اگر دو تقسیمش باشه A5 است، 21 در 14.8 سانت میشه، خودتر شده میره. در بعد از اگر مثلا ما شما ورق A3 داشته باشیم، ورق A3 دو برابر ورق A4 ما شما است. اگر مثلا از کلیک کنم اینجا واحد اندازه‌گیری از در سانتی متر بگیرم، 29.7 در 42 سانت است. این سایز ازی برای ما شما دو برابر ورق A4 شده. همچنین بخش خانواده B داریم ما و شما. خانواده B که داریم مثلا سایز کتابی که ما شما انواع اقسام کتابایی که داریم، سایز وزیری که میگن، سایز وزیری ما شما سایز B5 است اینجا که در حساب سایز بندی خود 17.6 سانتی متر در 25 سانتی متر است. این که باز کتاب برش میکنن سایزش خود میشه 17 در 24 میشه. این چیزا هم امکان داره خب، ولی سایز استانداردش برای ما شما میسازه. انواع اقسام پرستای دیگه داریم، یا رو باز خودتان هم میتونیم ببینین. بخش آرت اند ایلستریشن داریم، بخشی که ما و شما یک به حساب خواسته باشیم یک نقاشی یک طرحی را ایجاد کنیم، این برای ما و شما یک سایز اینجا داره که مثل که بوم رنگ ما و شما همین بخش نقاشی های ما شما بوم رنگ داره، همون به حساب چوکاتی که روی از اون نقاشی میکنن همون سایز برای ما و شما تقریبا اینجا در نظر گرفتم و سایزار مثلا 18 در 24 اینچ دارن اینجا که در حساب سانتی متر و واحد از زیر مطالعه بودم میبینید 45.72 سانتی متر در 60.96 است. یک سایز است که اگر کسی همون بخش نقاشی و طراحی رو میکنه بیشتر اینجا به حساب کلیدی سایز ها آشنا است. یکی بخش ای که ما شما پوستر در فتوشاپ دیزاین میکنیم، بخش پوستر که دیزاین میکنیم در اینجا پرست وب که ما شما اینجا داریم. اگر فرض مثال خواسته باشیم برای ویدیو یا ای که برای یک
سایتی که یا وبی که هست ما و شما یک پوستر دیزاین کنیم اینجا برای ما و شما اگر سایز فول اچ دی گفته باشه بر اساس پیکسل است 1920 در 1080 برای ما و شما همین سایزی که به حساب ویدیویی که به حساب فول اچ دی است همون سایز برای ما و شما اینجا آورده بر اساس پیکسل. اگر این رو ما باز کنم میبینید که همون سایز است. ما کنترل آلت آی میزنم اینجا بر اساس پیکسل که ما و شما داریم 1920 در 1080 است که همین مانیتوری که همال پیش روی من کیفیت از این فول اچ دی است و سایز از این که بر اساس پیکسل میشه 1920 در 1080 است برای من اگر از این قسمت اینجا بخش دیسپلی ستینگ میکنم که ما داریم این قسمت 1920 پیکسل در 1080 است برای من این میشه سایز فول اچ دی. سایز اچ دی که ما شما داریم اونم همچنین در بخش به حساب همین نیو داکیومنت خود بخش پرست وب اینجا داریم که سایز اچ دی ما شما 1024 پیکسل در 768 پیکسل است. یا رو میتونیم استفاده کنیم به حساب پوستر و بعضی سایت هایی که اگر کسی به حساب وب دیزاین باشه این سایز ها و پوستر هایی که میگیره بر اساس همین پیکسل است و همونجا میتونه اعمال کنه. بخشی که مثلا یک پوستر برای موبایل میخوان جور کنین یا یک بک‌گراند برای موبایل جور کنین این بخش بعضی سایز ها برای انواع و اقسام تلفن ها مثلا داریم باشون برای آیفون ایکس که همون بر اساس پیکسل از این اینجا مقدارش نوشته کرده. بخش فیلم و ویدیو داریم. خب یا پرست های آماده است. اگر ما و شما اینجا مثلا یک لوحه یا یک کارت ویزیت می ما و شما در پرست های آماده نداریم ما و شما میتونیم در یک قسمت بخش یا رسین هر بخش که بریم اینجا به صورت دستی نوشته کنیم. مثلا اگر یک کارت ویزیت ما و شما دیزاین میکنیم کارت ویزیت هم چند نوع داره. یک نوعی که ما و شما اینجا داریم خب بخش به حساب همین کارت ویزیتی که ما و شما داریم دو نوع کارت ویزیت میشه بر حساب سایزی که ما و شما داریم اگر نه خود کارت ویزیت ها انواع و اقسام مختلف داره. یک کارت ویزیت است که سایز استاندارد همین سایز استاندارد که در کل کارت ویزیت ها است گرفته میشه که 9x6 گفته میشه. استاندارد خارج که است 9x6 است به حساب کارت ویزیت که اگر گل برش ما و شما میکنیم همین 9.6 سانت میگیریم و همون دستگاه دایکت یا همین گلی که برای ما و شما میکنه 2 میل خورد میکنه 8.8 سانتی متر در 5.8 سانتی متر برای ما و شما برش میکنه. سایز استاندارد 9.6 است خود کارت ویزیت. ولی در افغانستان ما و شما مثلا سایز متفاوت داریم. این اگر دقت کنید یک سایز است اینجا 9 در 5.5 سانت یک سایز دیگه داریم 9 در به حساب 5 سانت. این دو سایز هم استفاده میشه. اگر کارت ویزیت شما گلبرش باشه 9.6 میگیریم ما و شما و اگر کارت ویزیت ما و شما ساده چاپ شده زیادتر 9 در 5.5 گرفته میشه. 9 در 5 بعضی از مطبوعات میگیره که به حساب سایز کارت ویزیت هم خیلی خرد میاد. ما و شما 9 در 5.5 مثلا این قسمت میگیریم 9 سانتی متر در 5.5 سانتی متر. بخش رزولوشن همین کارت ویزیت هایی که ما و شما داریم و چاپ و آفستی که میگن رزولوشنش 500 پیکسل پر اینچ است و بخش کالر مودی که ما و شما اینجا داریم در حساب ای که ما آرت بورد اینجا چون روشن است این ما آرت بورد براتون میگم فعلا غیر فعال میکنیم تا بخش کالر مود ما و شما تمامی هم بخش ها بیاید. بخش کالر مودی که داره یک بخش بیت مپ داریم ما و شما. بخش بیت مپ است زیادتر برای دستگاه مثلا جوراب بافی یا ای که بخش بلوز دوزی برای این بخش استفاده میکنن که او را ما و شما زیادتر استفاده نداریم در بخش دیزاین خود. او برای دستگاه مخصوص است که مثل همین گری اسکیل مثلا رنگ گری اسکیل که اینجا داریم از دو رنگ ترکیب شده یا رنگ سفید است یا رنگ سیاه تیره است که به حساب اگر چاپ بروشر تک رنگ ما و شما داشته باشیم در حساب رنگ مود رنگ از او را ما و شما گری اسکیل میگیریم که ترکیب از همون دو رنگ است. این آک است مثلا رنگ تک رنگی که چاپ میشه ما و شما بخش کالر مود از او را بخش گری اسکیل میگیریم که بیت مپ هم همون ترکیب دو رنگ داره ولی دستگاه مخصوصی داره که ما و شما با او سر کار نداریم و استفاده نمیکنیم. بخش گری اسکیل همین چاپ تک رنگ ما گفتم که بخش چاپ تک رنگ که ما شما داریم از قسمت کالر مود گری اسکیل استفاده میکنیم. بخش RGB که ما شما داریم ترکیب از سه رنگ است. هر رنگ از تا 255 کد رنگی را برای خود میگیره
که همین 255 کد رنگی را میگیره. همون نمونه رنگی و همون به حساب بخش رنگ بندی از او خیلی زیاد است. از همون خاطر است که مثلا روی مانیتور ما شما یک عکسی را که میبینیم، چون بخش های کد رنگی از او زیاد است، ما شما رنگ از او شفافتر و رنگ های زنده تر میبینیم که زیادتر برای همین بخش مانیتور ما شما صفحات مجازی تلفن ها از کد رنگی RGB استفاده میشه در قسمت دیزاینش. بخش CMYK که ما شما اینجا داریم بخش 4 رنگ 4 رنگ، یعنی دستگاه آفستی که مثلا کارت ویزیت برای ما شما چاپ میکنه، دستگاه باید بخش کالر مود از CMYK 4 رنگ گرفته شد. و بخش چاپ دیجیتالی که ما شما داریم مثلا چاپ انواع و اقسام لوحه است، استیکر است، فرنلایت داریم، وان ویژن داریم. یا را کلا ما شما از بخش کد رنگی CMYK یعنی 4 رنگ میگیریم. چاپ دیجیتال و چاپ آفست. بخش پرینتی فرق نمیکنه، پرینتر ساده باشه چی RGB بگیرین چی CMYK بگیرین هیچ تفاوتی نداره. خب ما برای همین کارت ویزیت خود اینجا یک دانه به حساب همین فایل جدید باز میکنم با همین سایز با همین رزولوشن. و این بخش آرتبوردی که ما شما در فتوشاپ یک قابلیت جدید از فتوشاپ های CC که کریتیو کلود میشه از سال 2014 به بعد که فتوشاپ ها ایجاد شده، یک بخش آرتبورد داره. من در قسمت اول روی از کلیک میکنم میره براتون گنگ نمانه. اینجا از بخش مفتولی که ما شما داریم بخش آرتبورد تول داریم. اگر ما سر همین قسمت کلیک کنم میتونید چندین صفحه داخل یک فایل فتوشاپ خود ایجاد کنیم. قابلیت آرتبوردی که داره داخل فتوشاپ همین است که چند صفحه را میتونن داخل یک فایل ایجاد کنیم. از او پیش رقم نبود اگر خواسته باشین مثلا یک بروشر شما دیزاین کنین باید دو فایل باز میکنین، یک فایل برای روی از اون مثلا یا کارت یا بروشر هر چی که، یعنی مثلا این کارت که دو رویه است اینجا یک فایلش یک قسمتش ما شما میتونستیم در یک داخل یک فایل یک داکیومنت اینجا ایجاد کنیم و پشت سر از در دیگر داکیومنت این گزینه اضافه شده. البته ما شما استفاده زیادی در بخش فتوشاپ از بخش آرتبورد نداریم. بخش آرتبورد زیادتر در الستریتور و پروفشنال ترش ما شما در بخش الستریتور میکنیم. اینجا به چی دلیل ما میگم که بخش آرتبورد استفاده نمیکنیم؟ به این دلیل که ما پیشترم همینجا یعنی بخش آرتبورد ما شما فعال باشه برای چاپ آفستی که ما شما کالر مود از را با CMYK بگیریم اینجا نداریم، فقط رنگ RGB داریم اینجا. از همون خاطر است که بخش آرتبورد هنوز در فتوشاپ زیاد پیشرفت نکرده و بخش کالر مودای از را ما شما دیگه کالر مود گرفتن نمیتونیم. من اینو کاری فال میکنم، بخش کالر مود خود CMYK میگیرم، یک دانه کارت ویزیت باز میکنم در این قسمت. خب در این قسمتی که ما شما باز کردیم ما شما انواع و اقسام تولبارا داریم. خیلی تولبارا استفاده نداره ولی ای که ما شما اینجا دانه دانه چرا اینا نمیخوانیم به خاطر که ذهن نشین نمیشه، بسیار درس خشک میشه تا ای که ما به حساب دانه دانه یار براتون توضیح بدم و پروژه محور کار نکنم. در قسمت اول ما شما همین بخشایی که در قسمت پروژات نیاز داریم همونا رو دانه دانه میتونیم و شما از همون قسمت هایی که ما شما بخشای و تولبارایی که استفاده کردیم همونا تمرین کنیم تا ذهن نشین شه براتون. خب در قسمت اول ما شما در قسمت بخش لایرهای خود از این قسمت بخش بکگراند استایل از ایره ما شما یک رنگ بندی میگیریم. در این قسمت مثلا ما رنگ بخش اینی قسمت لایر استایل خود ما شما وقتی قسمت کلیک کنیم بخش کالر پیکر ما شما باز میشه. این که باز شد ما شما میتونیم انواع و اقسام رنگ بندی ها را اینجا بگیریم استفاده کنیم. انواع و اقسام رنگ بندی که داریم بخش خانواده هیو ساچریشن است، خود ساچریشن است، بخش برایتنس است، بخشی که یک ترکیب رنگی استفاده کنیم، رنگ آر که ترکیب میشه، رنگ جی گرین و بی بلوک است. یا رو مثلا ترکیب میتونه. از این قسمت بخش بندی خانواده بندی داره و ای که ما و شما زیادتر در دیزاین خود استفاده میکنیم از بخش هیوی از این قسمت است. از این قسمت ما مثلا چون رنگ فایل ما CMYK است اینجا رنگش مثلا یک رنگ نارنجی ما میخوایم استفاده کنم در این قسمت. یعنی کالر مودا رو باید یاد بگیریم تا که در چاپ آفست اگر شما کار دیزاین میکنین و او رو به چاپ روان میکنین کالر مودا بسیار مهم است تا چاپتان مقبول بیاد. مثلا رنگ نارنجی کد رنگی که ما داریم، رنگ مگنتا را 50 میگیرم، رنگ یلو را 100 میگیرم، بخش بلک از این صفر میکنم.
این یک رنگ نارنجی چاپ میشه که به حساب مورد قبول است به حساب چاپ آفست. این که اینجا شما مثلا یک پوستر میخواین دیزاین کنین برای فیسبوک، میتونین شما از این قسمت هر رنگی که مد نظرتان بود و همینجا شما بخش نمایش از دیدین و مورد قبولتان بود میتونین نور استفاده کنین، ولی در چاپ آفست این رقم نیست. چاپ آفست مثلا این قسمت ما شما این رنگ بندی هایی که داریم، این رنگ سرخ جگری که استفاده شده، باید یک از کد رنگی استفاده کنیم تا چاپش مقبول بیاد، رنگ های پیکر نبیاد یا خیلی تیره نبیاد. ما شما این قسمت رنگ ماجنتا را، رنگ سرخ، رنگ سیمایکر رو خواهد میفهمید، رنگ سی، رنگ سیان است، رنگ آبی است. من دیگر را از این صفر میکنم. سیان صد رنگ آبی است، ایرم صفر میکنم. رنگ ماجنتا رنگ گلابی است برای ما و شما. رنگ وایت است، یلو زرد است و رنگ کی که داریم بلک، رنگ سیاه خالص است. تیر میخوانیم رنگ سیاه خالص ما و شما به چی علت در این بخش زیاد شده و اضافه شده؟ چرا در بخش رنگ های RGB ما و شما این نداریم و ترکیب رنگ ما و شما باز تفاوت داره در بخش RGB. خب من اینجا رنگ نارنجی یا بخی برونز بلو من براتون میگیرم. این قسمت برونز بلو خود رنگیش رنگ سیان 100% است، ماجنتا 100%. من ایره اوکی میکنم تا یک قسمت برای ما و شما یک بک‌گراند رنگ سالید کلر اضافه شد. خب از قسمت تایپ تولی که ما و شما داریم اینجا، از بخش تایپ تول خود میتونیم همون چیزی که متن داریم اینجا اضافه کنیم، نوشته کنیم. مثلا تایپ تول خود کلیک میکنم که شارتکت از جام تی است. من این قسمت ما مثلا تو سایز نوشتم خیلی کلان است که خود میکنم از بخش کاراکتر. خب ما بخش تایپی خود اینجا اعمال میکنم. من کارت ویزیت براتون اینجا مد نظر بگیرم خدا ما دیزاین کنیم. مثلا همین شرکت تولیدی رنگ وایگل گرینیک است، این ما شما متن مطالب از این نوشته میکنیم. شرکت تولیدی رنگ وایگل گرینیک است. بخش فونت های از این ما شما تغییر میتیم. فونت ها رو انشالله استفاده میکنیم و میگیم چی خانواده های داریم، چی بخش های داریم. انشالله امروز چون جلسه اول است از ما شما بعضی قسمت ها رو نمیگیم تا اینکه براتون خیلی حجم درس زیاد نشه. من یک فونت میگیرم به نام بیکیت. فونت های ما خیلی زیاد است، اینجا کم سنگین تر عمل میکنم. بخش بیکیت، بخش نوشته انگلیسی که اینجا دارم فونت خود انگلیسی میکنم. فونت خود کم خود میکنم. این قسمت برای اینکه ما شما بخش ترانسفورم ما شما فعال باشه، از بخش مفتولی که انتخاب میکنیم یا اینکه شاو ترانسفورم کنترل ما شما اینجا انتخاب کنیم تا اینکه همین خطا خطوط است. اگر سر از این قسمت خطای از یک کلیک کنم میبینیم بخش آپشن بار ما شما تغییر میکنه، یعنی بخش ترانسفورم فایل ما شما یا لایر ما شما فعال است. به این قسمت باز میتونین خورده کلام کنیم. این قسمت من سایزه یا ای که اگر فونت داشته باشین از این قسمت دانه دانه میتونین شما به حساب بر اساس پوینتی که واحد اندازه گیری شده یک رقم وارد کنیم. مثلا 16 پوینت ما میگیریم سایز از این هم همچنین. البته چون فونت ما فرق میکنه اینجا به حساب سایز خود فرق داره. من اینجا به حساب 20 میگیرم یا بیشتر میکنم 21 میگیرم. میرم هر سایزی که دادن میتونین اینجا ایجاد کنین و راحت همون سایز فونت خود تغییر بدین. متن دیگه از اینم نوشته میکنم کلایمکس و وایگل. بخش فونت های زیادی داریم. مثلا اینجا فونت های ما مثلا چون بعضی با بعضی فونت ها آشنایی داریم، اینجا مثلا میبینیم که همین فونتی که اینجا گرفته شده فونت خانواده به حساب 0 است یا خانواده بی است. نام فونت هم جدید است. من اینجا جدید نوشته میکنم. میبینیم که همون فونت است، این فونتی که همینجا در این کارت صحبت شده. حالا خب ما شما بخش دیزاینینگ کار میکنیم. اگر کسی در یک مطبعه کار کنه، مثلا مشتری همین کارت میاره برای ما شما میگه همین چیز برای ما دیزاین کن. بعد ما شما آشنایی با فونت داشته باشیم، با بخش کدای رنگ بندی داشته باشیم
با اقسام به حساب شیپ آشنایی داشته باشیم تا اینکه اطراف تقریبی و مثل همون نمونه ای که میاره برای ما شما دیزاین کنیم. خب فونت دیگه ای که اینجا داریم از خانواده بی است، یار دانه برای ما شما انشاءالله میکنیم. بی نازنین است. این فونتی که اینجا استفاده شده. بعد اینجا بعضی نوشته های دیگه ای که داریم ما شما اینجا نوشته میکنم کل از یاره. بخش ای که فونت ما شما در قسمتی که فارسی نوشته شد و از طرف راست نوشته شد، ما شما بخش پاراگراف که میتونین اینا رو کلا از اینجا ما شما فعال کنیم گزینه‌هاشن. بخش ویندو، منوی ویندو، بخش پاراگراف داریم. این را اگر کلیک کنیم همین بخش برای ما شما فعال میشه. من نوشته خدا راستچین میکنم به این خاطر که یعنی به حسابی علامت هایی که ما شما اینجا داریم چپچین شدن. من مثلا اگر یک ویرگول هم اضافه کنم اینجا برای ما شما چپچین شده. این رو باید راستچین کنیم تا اینکه متن مطالب ما شما صحیح بیاید. خب این قسمت بخش نمبرهای تماس که اینجا داریم ما شما نوشته میکنیم. قسمت پایین از این نقاط راست داریم ما شما. من از این فوند خود میتونم دوپلیکیت بگیرم. آلت اگر فشار بدم برای من کپی میکنه ایده. یا که اگر کنترل جی بزنم اینجا اگر ببینید کنترل جی کلیک کنین برای ما شما همون یک لایه که انتخاب کرده بودیم دوپلیکیت شده، یعنی کپی شده یک نمونه برای ما شما. این قسمت همین بخش نوشته آدرس زیر ما نوشته میکنم دیگه نوشته نداره. این قسمت فونت از این مثلا بیزر گرفته شده، از خانواده بی است. بیزر گرفته شده. این فونت از این. خب در قسمت بخش رنگ بندی فونت هایی که ما شما داریم اینجا، مثلا بخش رنگ بندی بخش کرکتر ما شما بخش کالر رو داریم که اگر دو سر از کلیک کنیم بخش کالر پیکر ما شما باز میشه که پیش روش نوشته است اینجا تکست کالر. ما شما از این قسمت میتونیم به حساب همین متن خود تغییر رنگ بریم. من اینجا باز رنگ از این نارنجی میگیرم. هر رنگ میتونیم، من میگم به حساب رنگ نارنجی باشه چون مقبول میاد. رنگ بک‌گراندی که ما شما گرفتیم بخش رنگ بندی تیره است و اینجا ما شما این رنگ بندی که اینجا نوشته کردیم این یک رنگ روشن‌تر برای ما شما چاپ میشه و خود جدا میکنه از بک‌گراند. خب بعضی قسمت هایی که اینجا داریم من یارو فعلا امروز از بخش شیپ تول استفاده نمیکنم، فقط همین بخش های رنگ بندی از این ما شما کار میکنیم تا حجم درس گفتم زیاد نشه برای ما شما. اینجا مثلا بخش رنگ بندی از این سفید میگیرم. رنگ سفیدی که داریم سیان، ماجنتا، یلو، بلک ما شما سفید است. این قسمت این بخشی که داریم ما شما این متن را از بخش ای که ما شما یکی میتونیم که بخش لایر استایل داریم. همین رقم که اینجا بک‌گراند استایل ما شما سالید کالر گرفتیم از قسمت این اف ایکس که داریم ما شما اینجا میتونیم بخش لایر استایل خود همین استایل یا رنگ بندی که ما شما خواسته باشیم سر یک لایر اعمال کنیم از این قسمت بخش لایر استایل ما شما فعال میشه. بخش کالر اورلی از این ما فعال میکنیم برای ما شما همینجا. این بخش بلندینگ مود انشاءالله ما میخونیم. فعلا این که بخش رنگ بندی که همینجا قسمت بخش کالر داره میتونیم از بخش کاراکتر هم تغییر بدیم. مثلا اگر یک شیپی هم داشته باشین که به صورت لایر اینجا برای ما شما باشه و اضافه شده باشه میتونیم راحت از این قسمت تغییر رنگ بیاریم. این که از بخش کالر که ما شما داریم اینجا فقط برای بخش تکست ما شما نوشته ما شما. من اینجا مثلا رنگ از این رنگ زرد میگیرم صفر. یلو ما فقط 100% باشه و دیگر رنگ های ما شما سفید باشه. اینجا اوکی میکنم رنگ ما شما اینجا زرد میشه. اینم مثلا هر رنگ پاستل میتونم تغییر بیاریم. این قسمت مثلا سفید میگیرم. این قسمت هم ما سفید میگیریم درسته. یا ای که پاس همین رنگ نارنجی را من اینجا استفاده میکنم. اگر بخش کالر پیکرتان فعال باشه ایر دراپر ما شما فعال میشه. اینا ای که ما دارم ایر دراپر یک نیچه رنگ است، نمونه برداری رنگ میکنه. اگر سر از این کلیک کنم
میبینید که همون کد رنگی که ما و شما اینجا استفاده کرده بودیم اینجا استعمال و اعمال شده. این قسمت ما و شما از اینجا استفاده میکنیم. تا اینجا سوال چیزی دارین؟ فقط اینجا ما و شما بخش بک‌گراند استایلی که کار کردیم بخش سالید کالر بود، بخش گرادیент استایلی که ما و شما کار کردیم بخش کالر اوورلی ایرا کار کردیم و ای که یک داکیومنت جدید است چرا هم باز کنیم تعالی. اگر سوال ندارین خب ما و شما یکم بعضی درس‌های دیگر رو میخونیم تا این دیزاین ما و شما تکمیل شود. بعضی همین بک‌گراند ها مثلا از این قسمت در خود فتوشاپ موجود نیستن. مثلا اینجا ما و شما بخش سالید کالر که از بخش بک‌گراند استایل گرفته ما و شما خب رنگای داره، رنگای ساده است، رنگای خالص است یا اگر ترکیب هم رنگ شود زیاد برای ما و شما مقبول نمیاد. از اون خاطر ما و شما اگر دسترسی در اینترنت داشته باشیم یا که فایل‌های آماده داشته باشیم میتونیم در قسمت بک‌گراند از یا افکت هایی که به حساب روی همین نوشتای ما و شما به حساب اعمال میشه او رو به صورت جداگانه از اینترنت دانلود کرده باشیم. مثلا ما در قسمت بخش بک‌گراند هستیم انواع و اقسام بک‌گراند داریم. مثلا ما بخش بک‌گراند انواع و اقسام رنگ بندی ها، بخش رنگ بندی های آبی که ما دارم مثلا این رنگ بندی ها هست، این نمونه های دیزاین است. این قسمت ها رو میخوایم که یا را چی رقم ایجاد کنیم یا هم در فتوشاپ میشه هم در الیستریتور که از طریق شیپ که ما و شما ان شاء الله جلسه بعد میکنیم. فعلا میخوایم از این نمونه های آماده استفاده کنیم. مثلا بخش رنگ اورنجی که ما و شما اینجا داریم البته متن خود چون اینجا ما همون رنگ گرفتم از این قسمت بخش آبی مثلا استفاده میکنیم. آبی یکم رنگ تیره تر داشته باشه مثلا این استفاده میکنیم. ما و شما این درگ میکنیم. این قسمت بک‌گراند های آماده هر بک‌گراندی که خواسته باشید میتونین به حساب اعمال کنین و اولا دانلود کرده باشین بعد از روی همین فایل خود اضافه کنین. ما مثلا یک رنگ دیگه اگر از این انتخاب کنم مثلا این رنگ هر نمونه دیزاینی که داشته باشین میتونین این قسمت رو ممکن استعمال کنید. خب این اینجا جای سوال است که چرا همین بک‌گراندی که ما شما آوردیم فقط بک‌گراند دیده میشه و نوشتار ما شما نمیاد. اینجا اگر در بخش لایرها دقت کنین همین لایر ما شما در بالاترین حالت قرار داره. ما این میتونم به پایینترین حالت یا ای که همین دانه دانه یا را زیر همین لایر رو ببرم یا که به پایینترین حالت هم بک‌گراند های خود میارم. این مثلا روی هم بک‌گراند دیگه بیارم تا یه اعمال شاور ما شما. این یک قسمت است. مثلا ای که شارتکت از این چی است که به حساب از طریق کیبورد ما شما کار کنیم. کنترل براکت باز براکت بسته. این قسمت ما شما اگر همین لایه رو ما شما انتخاب بکنید کنترل همراه براکت این یا کس براکت باز داریم براکت بسته. براکت باز کس لایه رو به پایین میاره، براکت بسته کس لایه رو به بالا میبره. و مثلا کلیک میکنم که آیا لایه رو من بالا میره یا نمیره. میبینید که به بالاتر با یک گزینه بالا رفت. و ای که اگر خواسته باشیم این پایین بیارین مثلا پس کنترل من کلیک میکنم براکت باز کلیک میکنم اینجا میبینیم که زیر عمود و ای که یکی داریم گزینه‌ای که به حساب پایین ترین حالت ده و بالاترین حالت برای ما اینجا بیاد کنترل شیفت باز همچنین براکت داره ما شما براکت بسته باز که است به پایین ترین حالت میاره براکت بسته که است برای ما شما به بالاترین حالت میاره. مثلا ما اینو میخوایم به پایین ترین حالت بخش لایرهای ما شما اعمال شود بیاید کنترل شیفت براکت باز من کلیک میکنم میبینید که اینجا لایر ما کنم به پایین ترین حالت خود آمد که اگر من این قسمت این دو لایر خود پاک کنم این قسمت است. مثلا بازم از شارتکت بخش خود کیبورد من کار میکنم میبینیم به بالاترین حالت به پایین ترین حالت براکت باز کرد بسته کرد دانه دانه برای ماوس بالا میبره لایر ماوس رو انتقال میده و براکت باز کرد برای ماوس دانه دانه پایین میبره. این قسمت از بخش به حساب همین لایرهایی که ما شما داریم که هر نوشته ای که اینجا اعمال میکنیم هر بک‌گراند و عکسی که میاریم اینجا به صورت یک لایر داخل فتوشاپ برای ما شما ایجاد میشه که این بک‌گراند من اینجا استفاده کردم اعمال کردم. مثلا یک شیپی قسمت ما میارم شیپ های آماده رو فعلا استفاده میکنیم تا اینکه ما شما بخونیم به چی حالت ها به چی صفحی جور میشه داخل خود فتوشاپ. ما مثلا بخش وکتور اینجا بخش شیپ
بعضی شیپ های آماده ای که من دارم به حساب میده. مثلا در قسمت همین آدرس که ما شما داریم این شیپ رو من بیاریم استفاده میکنیم. بازم از شارتکت استفاده میکنم یا دانا دانا پایین بیارم یا پوینتری نالت میارم که اگر روی همین به حساب شیپی که ما شما به حساب بک‌گراند آوردیم این را اعمال کنیم برای ما شما زیر همون نوشته استفاده میشه اعمال میشه. خود میکنم اینجا فقط همون رنگ بندی که داره یکم نزدیکی داره از اون خاطر است که ما شما رنگ نوشته خود نمیتونیم ببینیم صحیح. ما مثلا رنگ از سیاه میکنیم. این بخش آدرس ما شما. بعضی شیپ های دیگه می قسمت ما شما میتونیم اضافه کنیم. شیپ های آماده مثلا این قسمت هست. این شیپ خودم هم میتونم استفاده کنم فعلا. همین خبرتون من میگم که چی رقم بیارید تا اینکه بخش سلکشن هم ما شما بخونیم. من فعلا همین چند گزینه رو کار میکنم همین قسم. بخش های سلکشن هم ما شما میکنیم انشاءالله. بفرمایید سلام علیکم. این شیپی که مثلا اینجا داریم برای همین بخش نوشته خود من میتونم استفاده کنم. فعلا همین قسمت هایی که من سلکت میکنم اینا رو شما مد نظر نگیرید تا انشاءالله ما تو جلسه آینده بخونیم چه رقم سلکت میشه چه رقم بک‌گراند ازش جدا میشه. بازم همین رنگ بندی از این نزدیکی دارم. من رنگ نوشته خدا چون این درس رو تا خانه بخش رنگ نوشته خدا تغییرات میارم. مثلا اینجا میتونم یک رنگ سرخ بگیرم. رنگ سرخ داریم همین رنگ نارنجی که ما شما اینجا استفاده کردیم رنگ مجنتایش ثبت میکنیم. یک رنگ سرخ خالص داره ما شما. پس این نوشته خدا کنترل کی میزنم که فوت میکنم این قسمت. همچنین همین نوشته انگلیسی خدا اینجا هم باز میتونیم یک چند تا عکس یا اضافه کنیم به یک قسمت ها. ما فعلا همین نوشته خدا اینجا برابر میکنیم. یک چند تا عکس به صورت بسیار عادی و ساده استفاده میکنیم به یک قسمت هایش. این قسمت چند تا عکسی که ما داریم مثلا بخش رنگ بختار کنم عکس نبارم اینترنت هم موقت است. این قسمت ها سایت نیچی داره یا این رنگ هایی که اینجا ما داخل از این بل استفاده کردم از این ما شما فعلا استفاده میکنیم. این رنگ بندی هایی که هست این که ما شما به سلکشن خود اضافه میکنم. اگر سلکت ما شما فعال باشه دانه دانه همون بخش های لایه رو ما شما سلکت میکنم و این که میخواین شما به سلکشن خود اضافه کنید همین از روی کیبورد کلید شیفت از رو نگاه میکنید تا اینکه بخش سلکشن ما شما اضافه میشه همون جایی که ما شما سلکت میکنیم. در نوع اقسام داریم ما شما میتونیم با صورت راحت اینجا داریم نداریم. این قسمت هایی که ما شما داریم میتونیم به حساب همین شیپ هایی که همین عکس هایی که به حساب از فایل ما شما بیرون شده اگر سلکت ما شما فایل باشه میتونیم دانه دانه یا سلکت کنیم. فرق نداره که از به حساب همون فایل ما شما بیرون شده. ما به حساب این قسمت رو سلکت کردم همین لایه خود یا از این قسمت رو سلکت میکنم. پس میتونم دانه دانه یا چون اینجا که ما شما این عکسایی که انتخاب کردیم قسمت اول عکس اینجا آمد و دیگرش قسمت پایین از این ما شده آمده. از این قسمت عکسای خود اینا رو باز اینجا میخورم که دیگه عکس جا دارم. این لایه رو من کلیپینگ ماست شده این رو فعلا نزدیم میکنم. این قسمت مثلا عکسای خود میکنم این قسمت اضافه کنیم. این که بخش سلکت ما شما فعال باشه
همون لایرهایی که اگر درک کنیم کل همون لایرهای موسوم تا جایی که همون بخش سلکشن موسوم است همون را انتخاب میکنم. اگر ای که خواسته باشین بعضی جاها مثلا اگر لایر زیاد داشته باشین مثلا لایر بک‌گراندتان نخواهیم که انتخاب شود و با حالت افق قرار بگیره همون لایر را انتخاب میکنیم. از اینجا موسوم میتونیم او رو لاک کنیم بخش لایر پنل لایر که موسوم داریم. اگر یک قسمت ها ندارین از این قسمت بخش ویندو همون بخش لایر خود پیکش وقتی بزنه فال کنیم برای موسوم این پنل باز میشه و به نمایش میاد. من اینجا مثلا این رو لاک میکنم دیگه اگر رو سلیکت کنم دیگه بک‌گراند من انتخاب نمیشه و مزاحمت ایجاد نمیکنه. این قسمت رو انتخاب میکنم و جای از این برابر میکنم. این قسمت دیگه شارتکت از این که ما شما یک لایر خدا یا چندین لایر خدا به صورت همزمان ما شما لاک کنیم کنترل اسلک است. اینه اگر من ایده آل لاک است میکنم آن لاک کنم پس همین شارتکت ما شما استفاده میکنیم کنترل اسلک میبینید که آن لاک میشه برای ما شما. اگر پس دوباره کنترل اسلش پس کلیک کنیم برای ما شما او را لاک میکنه. یعنی هم از این قسمت این هم شد یک کارت ویزیت ما شما. انشاءالله ای که ما شما همین نکته هایی که من میگم اینجا این قسمت همینا را اگر یک کتابچه داشته باشین یا ای که اگر باز دوباره کار میکنه خود شما یک جای نوت بگیرین برای ما به حساب اینجا براتون این سایزهای گفتم این سایز مهم است. مثلا در هر مقطعی که میرین یک کارت ویزیت ساده ای که دیزاین میکنین سایزش باید نمیدین 5 بگیریم یا نمیشه یک سایز دیگه بگیریم 10 سانت بگیریم 15 سانت بگیریم کل مقطع. ولی اگر یک 5 سانت گفتم براتون فرق کنه چون اینجا به حساب این کارت ویزیت که است این 5 سانت برش شده دیگر کارت ویزیت های ما شما به حساب 5.5 سانت است. این اینقدر تفاوت دارد در او تفاوت زیادی که در بخش سایز بندی را که ما شما میگیریم تغییرات معمول شد مشکل نداره. ولی این اگر شما سایز یک داکیومنت جدید باز کنیم اینجا سایز از رو مثلا بگیریم 10 سانت در 8 سانت این در وقتی که مثلا شما همین نمونه و همین چیزا رو دیزاین کردین بعد از تغییرات اعمال کنید خیلی تفاوت میاد دیگه. بک‌گراند کش کردین به حساب دچار مشکل میشه. عکسایی که چیدمان کردین بهتر است که تمامی این سایزها رو یادداشت بگیریم پیش خود و اینکه رزولوشنش چقدر باشه. این بخش رزولوشن در بخش فتوشاپ خیلی دقت کنیم چون فتوشاپی که ما شما میخوانیم کل برنامه فتوشاپ در کل بر اساس پیکسل کار میکنه بر اساس همون نقطه‌ای که از نقطه‌های سازنده به حساب یک فایل ما شما از همون بابت است که اگر رزولوشن از این شما 300 بگیرید من اینا رو 300 میکنم. خب اول اگر 300 باز کنین بعد از 500 باز کنین همین فایل های ما شما کم کیفیتش کم میشه شیپ هایی که استفاده کنه باز این ما شما میخوانیم که چیکار کنیم برای اینکه همین فایل های ما شما با اون کیفیت واقعی خود ثبت شود. بخش لایر را بخش اسمارت آبجکت است او را ان شاء الله ما شما میخوانیم. اینا رو من اگر پس ایره بالات 500 کنم مسلما بر اساس همون کیفیتی که ما شما تغییرات آوردیم یکم تغییر میکنه. این عکس های ما شما کمی خیره تر میشه اگر اینجا زیاد معلوم نشه ای که در رزولوشن ما شما خیلی تغییرات اعمال شود کیفیت ها حتما تغییر میکنه. اینا مثلا همین شیپی که ما آورده بودیم کیفیتش خوب بود اینا کم ضعیف تر شده اینجا. این اگر من پاس دوباره یا ای که همین فایل خودم من اینجا خورد میکنم این اگر من همین فایل رو انتخاب میکنم همین شیپی که زیر از گرفته این رو من خورد میکنم پاس کلام میکنم میره برای ما شما خیره تر شد این فایل این قسمت ها اگه دقت کنید خیره تر شد. یا ای که این عکس ها این مثلا تامی هست برای ما شما کیفیت داره این رو من خورد میکنم پس اینجا تایید میکنم پس کلام کنم میبینیم که فایل ما شما خیره شده. از این خاطر است که ما شما رزولوشن این چیزا را کامل دقت میکنیم تا اینکه فایل ما شما دچار مشکل نشه. کل همیاره بخش کالر مود از این هم همچنین بخشای کارهایی که به حساب به چاپ آفست میره و چاپ دیجیتال چون کد رنگی به حساب بخش CMYK که ما شما داریم اگر RGB دیزاین شود RGB رنگای روشن‌تر داره و اگر بعد از اینکه شما به حساب کل دیزاینتون کردین اینال ایره مثلا من CMYK دیزاین کردم RGB اگر تغییر بیارم بخش مود از منوی ایمیج مودش RGB کنم مسلما همون رنگ بندی چیزی که اول داشت اون نخواد داشته باشه تغییرات اعمال میشه یا برعکس به حساب RGB است اینا رو من CMYK کم میکنم این قسمت رنگای ما شما پیکه تر میشه باز
اینی رقم است. کل این چیزها رو باید دقت ما و شما انشالله مد نظر بگیریم. دیگه چیزی برای فعلا نداره. این یک نمونه کارت ویزیت است که ما شما دیزاین کردیم و بخش سیو از این که انشالله همین پروژه رو که من اینجا کار کردم همین نمونه رو این فایل ها و الیمنت هایش من به حساب براتون میدم. همین چیزا باید دیزاین کنین شما و تمرین کنین. این هفته اگر ما و شما اینجا فقط درس میخوانیم بعضی گزینه‌هایی که میخوانیم از هفته نو نیم ساعت ما و شما درس میخوانیم نیم ساعت هم شما تمرین میکنید تا اینکه هم ذهن نشین شه هم یاد بگیرید. همین یک قسمت دیگه که ما و شما نیاز است به این پروژه خود که چون استفاده میکنیم این کارخانگی که ما براتون میکنم همین بخش سیو است که ما و شما سیو داریم. اگر فایل جدید ایجاد کرده باشیم همین فایل برای ما و شما ذخیره میکنه. اگر فایل را از جای باز میکنیم و ای که میخواین به دیگه جایی نمونه از اون انتخاب چی کنین به حساب ذخیره کنین از گزینه سیو است. یک همون نمونه برداری میکنه و دیگه جای برای ما و شما ذخیره میکنه. چون ما ایره یک داکیومنت جدید باز کرده بودیم فایل بخش سیو را کلیک میکنیم تا همون آدرس جایی که میخوایم همون ذخیره میکنیم. من مثلا همین بخش درسی کن تا 3 الی 4 من اینجا نوشته میکنم که نام فایل ساعت ویزیت شرکت تولید رنگ وایگل گیریم این قسمت. خب این بخش نام از همون فایل ما و شما بود. بخش تایپ یا همون فرمت فایل ما و شما در حساب خود فوتوشاپ اگر میخواین فرمت اصلیش بگیریم فعلا ما شما PSC میگیریم. همین گزینه اولی که اینجا داره اینو میگیریم فعلا اعمال میکنیم استفاده میکنیم تا اینکه باز دیگه گزینه ها رو بخوایم با شما. این ماجرا اسمه جای سوال چیزی داریم سوال است این چیزا رو انشالله یادداشت کنیم و من از شما انشالله روزمره پرسانم میکنم که مثلا یک کارت ویزیت دیزاین میکنیم چی سایزایی است رزولوشن ازش چی رنگ بگیریم چه قسم چند بگیریم و اینکه بخش کالر مود ازش چی است اینا رو ما شما انشالله کار کردم میریم. باز همین گزینه‌ها رو پس استفاده میکنیم نیست که در یک روز ما شما او را یک روز بخونیم و ادامه ندیم.